خب من دک یکم وارد عینک نگادم و فکر میکردم 11 در صورت که نه و این هم که 11 خودشه، میشه اتاق مربوط به ما. اولین چیزی که مهم هست اینه که بتونید در این در واقع گاف صندوق رو قفل بکنید. نوشته کارتتون رو به این شکل بگیرید دستتون، این استریپ به سمت بالا باشه و به این ترتیب از چپ به راست بکشید. توی تلویزیون کاملا داره مراحل رو نشون میده، جزئیات رو میگه و اینها رو باید بشینید توجه بکنید. اپ کارنیوال رو با هم یه مروری داشته باشیم. تو این قسمت اول که حالا هومش رو اگه بخوایم ببینید، داره اسم کشتی رو به شما نشون میده و وضعیت مختلف و اینی که چه برنامه ها و مناسبت های هستش، چه چیزهایی شما باید بدونید و عرض کنم که چه اکسکروشن هایی رو میتونید یا اون بردای تفریحی رو جاهایی که توقف داره بتونید رزرو کنید ببینید یا بخرید تورش رو برای اسپا و کازینو و مهمترینش غذا. در مورد غذا میگه که شما اول بگارید با وای فای تکلیفش رو روشن کنیم. تو این قسمت وای فای چون این پکیج رو من گرفته بودم برای یک دیوایس الان پرمیوم هستش و این فعال. موقعی که وای فای رو شما انتخاب میکنید شما توی قسمت تنظیماتش به این کارنیوال وای فای پراید وصل میشید و اونجا شماره اتاق رو به عنوان فولیو روی این کارت در واقع کلیدتون هست اون رو میبینید و وارد میکنید. اگر قرار باشه که از این وای فای برای وسیله دیگه استفاده بکنید باید اینو لاگات بکنید و دوباره با اون وسیله، یعنی همزمان یک دیوایس بیشتر نمیتونه وصل بشه ولی نامحدوده. این مسئله اول و از همه مهمتر. و حالا برگردیم فعلا ما این قسمت شامش رو اگه بخواید نگاه بکنید که خب چه رستوران هایی هستش، داره اسامیش میگه و منوهای کلیش رو و این قسمت مپ کشتی که شما کجا هستید و چه قسمت هایی داره و سراتش به چه ترتیبیه اونها رو میتونید ببینید. من حالا خیلی وارد جزئیات نمیشم، فقط دارم یه مرور سریع میکنم. و برای چیزایی که الان نوشته میتونید بگیرید، شما گفته که میتونید برید توی منو دک شماره 9 و اونجا هر چیزی که میخواید خودتون همیشه بوفست دیگه میتونید داشته باشید. ولی برای شام، این شما که در واقع فری هستش، باید قبلش شما رزروتون رو انجام بدید. بعضیاش پولیه مثل این که نوشته $49 و بعضیاش نوشته فری اپلای. اما اینا رو تا ساعت 9 شب شما باید چک بکنید، در واقع فعال بکنید و رزرو بکنید. این هم مسئله شام که حالا خودتون میتونید منوهاش رو ببینید. و در مورد این نوشیدنی ها هم که عرض کردم باید بخرید. حالا اینجا گفته که اگر شما $65 در روز بدید برای بزرگ، در روز $65 بدید دیگه نامحدود میتونید در اینا بخورید که حالا ما اهلش نیستیم. و عرض کنم که بیورجای معمولی مثل آب و چیزای دیگه نوشته توی روم هستش و سودا یعنی نوشیدنی و اینها احتمالاً توی این اینکلود هستش، ولی نمیدونم روی غذا میدن یا باید جدا بگیریم، حالا برام بالا معلوم میشه. به هر حال کار با این اپ دیگه خودتون باید قبلش یه دوری بگانید و چیزای مختلف رو روش مرور بکنید و خوبه که در واقع روز اول، ساعت اول سرطه این رو در بیارید برای اینکه
خیلی چیزا آدم نمیدونه، بعد میبینی که سفر تموم شد و فلان چیزا هم بود من نمیدونستم. اینه که توصیه میکنم 1-2 ساعت رو این حتما وقت بگذارید. مسئله دیگه هم قبل اینکه الان من برم از اتاق بیرون، این بحث سیفتی. تو هر اتاق 3 تا جلیقه گذاشتن، الان تو اتاق ما هست و برای استفاده هم که خب قشنگ داره نشون میده که به چه شکلی باید استفاده بشه و عرض کنم که چجوری باید پوشیده بشه و توش شبرنگ ها باید به سمت بیرون باشه، چراغ داره، چشمک زن و سوت و غیره و غیره که داره راهنماشو میده که من توصیه میکنم حتما این رو ببینید. و اینجا هم که امرجنسی سیگناله که اگر مشکلی پیش بیاد شما یه همچین صدایی رو خواهید شنید که میفهمید که این زنگ هشدار هستش. اینا مهمه برای اول کار. الان من توی ماستر استیشن قسمت A هستم که باید بدونید حتما، و این رو که شما نقشه کشتی رو باید بدونید کجایید که بعد را بیفتید برید بالا این ور اون ور، یعنی باید حتما بدونید که کجای کشتی هستید. بله اینم از مپ و قسمت اپ که امیدوارم براتون مفید بوده باشه. خب در مورد وای فای، خود شیپ وای فای داره ولی چون ما پریمیوم پول داده بودیم و فکر کنم $120 شد، مثل که روزی $20 پول وای فای پریمیوم داده بودم، این رو کانکت شد به این کارنیوال وای فای پراید و تو قسمت ساینین شماره در واقع اتاق که الان نوشته فولیو، نمیدونم معلومه اینجا یا نه توی تصویر مشخصی یا نه، این فولیو این شماره 6752 رو که وارد کردم دیگه در واقع وای فای ما به پریمیوم آن لیمیتد وصل شد. این یه نکته. دوستمون آقای راین که مسئول نگهداری اینجا اومد کارتشو داد، خیلی هم جوان نازنین و محترم و مؤدبی بود، توضیحات لازم رو داد. این تلفنشه که شما همیشه تلفن هست به راحتی میتونید باش تماس بگیرید اگه مشکلی چیزی باشه، و برای صبحانه نهار و شام هر موقع که شما بخواید برید میتونید دک شماره 9 برید از بوفه استفاده کنید که الان من دارم میرم، ولی برای در واقع شام شما بایستی از طریق اپی که الان میبینید این اپ رو نصب بکنید و تو این قسمت منوهاش بیایم تو قسمت فود اند درینک و همونطور که میبینید برای شام باید شما برید ثبت نام کنید که در این حالی که اون بوفه همیشه هست ولی ثبت نام میکنید، بعضیاش اغلبش فریه، بعضیاش هم که خب باید پول پرداخت بکنید. این هم از منوی شام ولی همیشه اون چیز برقرار هستش بوفه.